دوستان عزیز خیلی خوش اومدید در چنل دوست خوبم امیر سیگ. میخندونونتون، سابسکرایبتون نره. زنگوله. امیر امروز شب واسه ما میخوای چی درست کنی؟ امروز میخوایم یه مرغ شمالی درست کنیم با رب انار و گردو و سیر و لیمو ترش. اگه دوستای خوب امیر سیگ اهل اصالتا مازندرانی هست. نه مازندرانی نیست. نیستن ولی علاوه شهید بود آمون دارن به مازندران زیاد اینجا همه دادشه. خب تو مرحله اول اومدم بچه ها گشنیز پاک کنیم. یکی از بحثایی که ما داریم ما اومدیم میخوای گشنیز پاک کنی بحثم بکنی؟ جان بله باکر جذاب‌تر نیست؟ چرا؟ بحث بیشتر میاد نه؟ آره این همه کار میکنه. نه کار نمی‌کنه. به همش کار. همش میاد. همه 40 دقیقه 2 ساعت و نیم کار. آره سینماییه. اگه از هر جای دنیا ویدیو ما رو ببینن میفهمن ما ایرانی، یعنی حتی اگه ویدیو صدا نداشته باشه ایرانی بودن ما تو ویدیو از کجا هست؟ از کجا به چه نکته خوبشه چون پشت اون مبل براش یک پارچه سفید. ما دوستان ما پارچه رو برداشتیم. آقا نه کجا ارسلان انجام میلیون رو این میدیم. بله خیلی بیشتر. اون آیتم ارسلان به شدت آیتم قوی بود. آفرین آفرین آقا یه آیتم خود من یکی این آیتم رو جلوی دوربین برم. خوبمه که از فانی ترین ارسلان جان یه بار دیگه اون اختراعی که کردینو لطفا. من کلا مختلف آیتمم دوست دارم. درست. پویا کسی کنه یه جور استخون تو بابا دارم بازی میکنم داداش. ارسلان تو هم حرف بزن دیگه داداش. من دارم کار انجام میدم. اختراع ارسلان جان کرده؟ بله. سوال کردی حالا بگیری اینجاشو از اینجا. خیلی آقا من فهمیدم چیکار کنیم واسه پادکست. جدی دارم. خیلی عالی. آقا سروش. جونم عزیزم. میخوایم مرغا رو مزه‌دار کنیم. در مرحله اول باید پیاز رو خلالی کنیم. یکی از چیزا آقای استاد یکی از درگاه خالده با جای جواد خیابانی یکی. دوستان من همه خیلی شبیه آنتون مونتانا. من از فریدی هم. توش همیشه گفتم بله. یه غذا با عشق درست میشه. عشق که نباشه هیچی نیست دیگه. جدی داره تو میگه. خب حالا نوبت مرغامونه. سطح مرغمون یه چند تا شیوار بزنیم. خب حالا پیازا رو میریزیم. پیازامون رو میریزیم. امیرعلی چرا پیازا رو چیکار داری می‌کنی تو دقیقاً مثلا بازش کن. پیازا رو خلالی کردیم. تو الان این غذا که اینجوری شد نزدیک 1 ساعت هم باید استراحت کنی. آفرین. اینو براش به شدت خفنه. اینو پدرشون از ایران آورده. چه فرقی داره رو نه اینو از گشنیزا رو ریز می‌کنی. از دوست خودم پویا دارم. پویا جان من به شما شربت ندادم. نه. خب الان شربت درست کن حالا برای اینکه تصفیه. آره دوستان عزیز من برم آشپزخونه چون می‌دونی که من یکی از بارتندرهای بارتندار. آره من یکی از چه نام بود طبیعی. چند وقت من دوستان از ادبیات فارسی بود. چند وقت فکر کنم از بعد تولد چند مارکتینگ خوب بزنم ولی اسلام. حالا نوبت این شربت چیه؟ حالا نوبت نمک. شربت پسر بتمن که خیلی شرب میشه بهش میگن شربت. نمک رو میریزیم. خود بتمن. خیلی حرفه اینا. بچه‌ها چند داره؟ بهار نارنجا رو ریختیم تو ماهی بچه‌ها. فلفل میریزیم، فلفل سیاه. دوست
فلفل سیاه هم که ریختیم، یه دونه لیمو میریزیم. ویدیو دارم میگیرن فکر میکنم بیا نمیخواد شربت درست کنه. قبل اومد 3 ساعت دیگه شد. حالا قشنگ مواد رو هم میزنیم که به جسم بچه ما همیشه نمیخوریم. ما همیشه اینجوری. ما هم همینجوری هستیم. نه شربت داریم نه سیب. ما جدی میزان پر دوستان واقعا جدی دارم میگم. بعدش که هم زدیم 1 ساعت باید استراحت کنه داخل یخچال. برو بریم. ای بابا. خب میایم یه برنج کتن میذاریم، به تعداد هر نفر یه پیمانه برنج میریزیم و برنج رو در حدی میشوریم که آبش کاملا شفاف شده باشه. 1 بند انگشت روی سطح برنجمون آب باشه، میذاریمش روی گاز، نمک میریزیم، روغن میریزیم و میذاریم اون آب برنجمون کامل خشک بشه. خشک شد دم کنیم اونو میذاریم و نیم ساعت بعد برنجمون آماده است. حالا نوبت مرغای مرینیت شدمونه. مرغا رو کف تابمون کنار هم دیگه کامل میچینیم، 1 سیر کامل وسط مرغا میذاریم، چند حبه سیرم روی مرغا میندازیم. حالا گردو رو میکوبیم روی مرغا میریزیم و بعدش هم نوبت زعفرون دم شدمون روی مرغا میریزیم و بقیه مواد مرینیتمون رو روی مرغا پخش میکنیم. یه لیوان پر آب میریزیم و میذاریم روی گاز. آبش که خوش شد غذاتون آماده است. لذتشو ببرین. نوش جان. اینو من دوستان ترجیح لیمو خوش. اصلا داره میریزی تو صورتمون قشنگ. این ارسلان خوب تکرار کردم اونجا در داداش. دقیقاً لیمو انداختم اون جایی رو میریزم. مادر به فکرتون. جدی بیایم بچه‌ها خودمون رو جلوی ویدیو دختر در نظر بگیریم مخ هم دیگه بزنیم. الان مخ من امیری نتونست بزنه. خب حسام سلام عزیزم. سلام عزیزم. چطوری؟ مرسی. میتونم چند دقیقه وقت دیگه تا چند ثانیه درد داشت؟ چی؟ درد داشت؟ خب چی؟ وقتی که از بهش شد می‌زنی من دوست داشتم. شما بچه ما خندیدیم و باختیم ولی ویدیوهای خوب برای شما ساختیم. میرم زنگوله سابسکرایب امیر زنگوله رو